خب ما در مرحله دوم پرینسپل دوم و اصل دوم فرموله دوم که بعضی اوقات تغافل جواب نمیده. تو هرچی غفلت مونی از کارهای بد از او رست نموشه. رست نموشه زنی من. اینجا مگه اصل تساهل کیم از تی شروع میشه. تساهل یعنی سهلنگاری. سهل آسان بگر بریشی. اگر کسی که دارای ضعف است یا عیب است، طرف مقابل باید او ضعف را باید قبول کنه. تساهل یعنی که اگر منی زن انسان منی مرد اگر یک عیب است تو غفلت هم کردی و عیب گم نموشه درو، باید امی غفلت امی ضعف زن خوره امی ضعف شوی خوره امی را باید تو قبول کنی یالی که ما نه ما کدام زی زندگی مونم دیگه. اگر ایر ما دزی سنس ما بایم کدی رابط مشترک کی زندگی خوره زندگی مشترک را ما جاری بیلوم یقین که مسئله زباد آیسته آیسته مور حل میشه. این به معنی زی نیست که ما کمپرومایز کنم و سمجوتا کنم که هر مشکلی ما هر تبی مرکز هر ذلیل مرکز ما ور باید قبول کنم. نه زنی من مو بینوان یک درمان یک دوایی در خدمت پیش مونم که تساهل باید ما خبر باشم که انسانی عاقل خبر باشه که ضعف در مقابل در منی شوهر ما هسته، ضعف منی زن ما کسته است. لذا هم خاطر مگه فرق دیفرنس کی است ما بین تغافل که ما غفلت مونم و تساهل امی است که در تغافل ما مثلا طرف را غفلت توجه نمیدم چشم پوشی مونم از عیب شی. اینجا من تساهل است که ما این ظرف را قبول مونم ضعف زن خورا، یعنی تساهل عیب فرد کسته پذیرفته میشه در فارسی مگه ما عیب زور قبول مونم. امو عادتی زن را یا عادتی مرد که او تبدیل نمیتونه. بعضی زنها واقعا ما خود متوق مونم بعضی زنها نمیتونه عادت یعنی دور نمیتونه عادت کی دمنی از خانه مادری خمده یا بعضی بچه از خانه پدری خورده دمنی زندگی مشترک او عادت ها را گم کنه نه نمیتونه زنی من. لذا ما باید قبول کنم که همسر ما یعنی عیوب داره هم شوی منی هم عیب داره ما قبول کنم. این عیب سبب نشنه که تو را از زن تو یا از شوهر تو جدا کنه و او محبت و چاشنی که در اوایل زندگی داشتی او از بین بره و او لذت را مو از بین ببری. روایات هم است به تساهل در روایات معصومین علیهم السلام که تحمل و بردباری را ما بین خو باید در وجود بیری. امام علی علیه السلام میفرماید که عاقل ترین مرد کسی است که نصف وجودش تحمل باشه و بردبار باشه و نصف دیگری از وجود چی نادیدگیری ضعفها باشه. گفتم تغافل اگر ما بین تحمل باید ما بین بردباری باید ما بین صبر باید و ساتھ ما یک بلوک چیزها را نادیده بگیرم و ما یک بلوک چیزها را باید به توجه شونم ایگنور کنم بسیاری از مسائل ها حل میشه. در واقع رعایت اصل تساهل به خود فرد ما آرامش میده و اونایی که سخت گیر است همیشه زنی من برادرانی من بیچاره در یک تنشن مبتلا هسته در یک استراب کست مبتلا هسته. افرادها از گیرش پراکنده میشه تو همونه، لیکن انسان حلیم یک آرامش داره یک سکون داره مابین چی در من وجود چی. لذا اصل تساهلم بسیار زیاد ضروریه که انسان عیب زن خوره عیب شوهر خوره قبول کنه. آسان بگیره. تو خودم عیب داری، تو اگر میگی زن مینی عیب داره تو خودم عیب داری، اگر زن میگم ما شوی مینی عیب داره تو خودم عیب داری. لذا آسان کسته بگیری. البته یک حد و حدود یک باوندر ما برای دو اصل ما در خدمت شما میخوایم بیان کنم. اصل تغافل که اصلا غفلت خود انداختو یا اصل تساهل که آسانگیری. این به معنی از این نباشه که ما از کارهای زن خو یا از کارهای شوهر خو ما غفلت کنم ایگنور کنم. این ایگنور بودو تبدیل شنه به یک زندگی سرد، یعنی او محبت از بین بره، او لذت از بین بره، او پیار از بین بره، او دوستی از بین بره. نه زنی من او دزی مرز باید نرسه. وقتی ما تغافل مونم معنیش است که ما میخوایم علاج کنم فرد را.